پدر پسر مجبور کرد که گفت که زنت به طلاق ده، برای چی مجبور میکند؟ این چیز علا کل یعنی میبیند، این چیزه میبیند، یعنی استشاره میکند چی میکند. یعنی هم به وقتی که نزد ابن عمر رضی الله تعالی عنه که از آدم ها میبیاد تابعین ها میبیاد و میگود که پدرم من مجبور کرد است که زنت طلاق ده میگود. ها ابن عمر رضی الله تعالی عنه که بیان میگود، یعنی این چیزنده یعنی مطلق طاعت کرده نمیشه. که میگه لیکن میگود وقتی که عمر میگود تو به امر کرد که زنت طلاق ده، تو امر پدر گرفتی که میگه که هل ابوک مثل عمر، پدری تو مثل عمر برای میگود. یعنی ها نه البته که یعنی برای میبینیم که کدوم برای چی این چیز شده استوده است، اینو دیدن نکنیم. یعنی این چیز های مثلا یعنی قول نبی صلی الله علیه و لا طلاق فی اغلاق، لا طلاق فی چی؟ فی اغلاق مثلا. یعنی چی اغلاق؟ یعنی پوشیده شدن مثلا چیز. حتی همین حدیث هم یعنی اغلاق مثلا بعضی اهل علم بچی تفسیر کردن و اکراه. بعضی اهل علم چی گفتن؟ یعنی طلاق معناش اکراه گفتن، اغلاق معناش اکراه یعنی مجبور. یعنی اومدن چیکار کردن؟ گردنت به چیه سیف شمشیر موندن، گفتن که یا طلاق میگو یا گردن میزنی. و یعنی که خلاص طلاق گفته، طلاق چی حساب نمیشه. لیکن قول راجح ترش اینجا اغلاق به معنای چی میبیاد؟ غضب. برای هم بخاری منحلش همین چیز به یعنی خطابی و جمع اهل علم میگوین که چی؟ میگوین که اغلاق اینجا به چی معناش غضب. برای یعنی منهج بخاری همین چیز به دلالت میکنن. میگوید که طلاق میگوید یعنی طلاق فی الاکراه و فی الاغلاق میگوید. یعنی چی میگه؟ عطف و العطف حتی یقتضی المغایره. یعنی معناش چی بده؟ یعنی اغلاق غیر اکراه بده است. هم یعنی چی میگن؟ یعنی اغلاق چی بده است؟ غلق پوشیده شدن. یعنی ای عقل پوشیده میشه، یعنی عقل چی میشه؟ پوشیده میشه. یعنی حالت غضب بنده آدمی که طلاق میگه و طلاقش چی حساب نمیشه است. لیکن همین هم گفتگی های هم مثلا هم مثل ابن القیم دیگر ها غضب چند به تقسیم میکنن؟ 3 به تقسیم میکنن. غضب 3 به تقسیم میکنن. یعنی غضب مطلق نه، یعنی برای که خاله به طلاق حالت غضب. یعنی آدم مثلا از زنش راضی باشد، نه زنم بهترین یعنی همش نقل نمیگه که من طلاق گفته، یعنی غضب میکنه اون یک چی میشه حالت طلاق پیدا میخله. نه هم خیلی که هم به غضب 3 به تقسیم میکنه. یکم غضب قسمش میگن مرحله همین خیلی حالت به رفته ای که مثل مجنون دیوانه شده که نمیدند کجا آسمان و کجا زمین. و پیشنگی زنش یا مادرش یا دخترش نمیدند، یعنی دیوانه است که نمیدوند. یعنی خیلی همین حالت یعنی که نمیدونه چی شده استاد غضباند. یعنی آسمان کجا زمین کجا نمیدوند. یعنی فرق یعنی پیشان زنش استاد است نمیدونه که زنش باشه مادرش باشه دخترش یگان چیزا نمیدونه چی گفته استاد است و طلاق گفته استاد است. یعنی السلام علیکم گفته استاد است نمیدونه. یعنی تمام یعنی چی شده؟ یعنی تماما عقل یعنی چی جدا شده از صاحبش. لا شک این چی واش من دیوونه. رفع القلم عن 3 منهم عن المجنون حتى يفيق. مجنون دوی حالت دوی مرحله بدایه، یعنی همین چیزه یعنی سرشویش. یعنی گرچند وای یعنی چی دونسته استاد است یعنی که بالای زمین انده و آسمان بالاش به پیشنگی وای مادرش نه زنش، لیکن ندونسته استاد است که دهانش چی برآمده استاد است. یعنی تماما نمیدوند. یعنی این چیز یعنی بین خودش بین الله تعالی نمیدوند. سونه وای گفتن که ترا تو همین حالتنده چی طلاق گفته، میگه که ما گفتیم نه این چیزه. یعنی مثل آدمی که خوابش میبرد خوابش انگاب میزند و یعنی نایم حتی استیقظ. یعنی آدم خواب هم میگن که تو آدم حالت غضباند برادر چی گفتی؟ طلاق گفتی. میگه والله من دوست نه این چیزه، من نمیخواستم تو برای چی میگم چیزا من فهمید این چیزا قبول نمیکنم. انا سیم حالت یعنی غضبی طبیعی یعنی اومد مثلا چه خواننده چه خوردنی نیست، عبید نیست یا که اوجن نیست یا که زفترک نیست، چی میشد؟ یعنی غضب بکند. یعنی بگوید که برای چی نیست؟ نیست مالوش طلاق میگوید.
دونسته استاد است چی گفته استاد است وای همه چیز دونسته استاد است چی های پیشنده کی های پیشنده چی گفته استاد است الا شد قبول میشه قبول میشد بعد دو حالات ما قبول نمیشد همین خیلی میگم بعد اهلیم لیکن دیگه اهلیم فرق نمیکنه میگه یعنی غضب کدوم حالت چنده که وقتی که لفظ طلاق گفت و طلاق صون میشه یعنی یعنی علی کل این حالات یعنی برای همین غالب طلاق مثلا چی نوازه میشه یعنی آدم مثلا از زنش راضی شده استاد طلاق نمیتیه اما قلن یک چیز نمیفورد که از زنش هم چی میگه یعنی طلاق میگه یعنی الله شاهد یعنی چی این کلمه خطیر یعنی غضب اولش یعنی چی خطیر یعنی همین گفت گفتم پس یک مدت گذرد همین گفت